الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. و اما موضوعی که قابل بحث است امروز و در مورد خطاهای رایجی که در عبادات وجود داره، در هفته های گذشته به خطاهای رایج دعا رو گفتیم و امروز میخوام در مورد خطاهای رایجی که در جمعه هست رو بگم. هم خطاهایی که مرتبط به نماز جمعه و عبادت جمعه هست و هم خطاهایی که در خود روز جمعه اتفاق میفته و مسلمانان اون رو به عنوان یک کار صحیح انجام میدهند و فکر میکنند که این کار درستیه، اما اون کار درستی نیست و جزو خطاهای رایج هست. قبلا هم موارد جزئی رو در همین خصوص گفته بودیم، ولی برای تکمیل اون صحبت میکنیم امروز. یکی از خطاهای رایجی که در روز جمعه اتفاق میفته این هست که مسئله تبریک گفتن به جمعه هست. بعضیا جمعه مبارکه رو میگن و در گروه های واتساپ این رو می نویسند. این چنین چیزی وارد نشده، زمانی نبوده که پیامبر اکرم علیه السلام یا صحابه روز جمعه رو به هم دیگه تبریک بگن. بله، روز جمعه روز مبارکی هست، اما در مورد تبریک گفتنش چنین چیزی نیومده که هر کسی به دیگری تبریک روز جمعه رو بگه و این از خطاهایی است که اتفاق میفته و اگر تکرار اون و اختصاص اون و تصور این که این از جمله عبادات هست اون رو منتهی میکنه یا منجر میکنه به این که بگیم یک بدعت هست و نباید انسان روز جمعه رو تبریک بگه، چون پیامبر علیه السلام تبریک نگفتن، صحابه هم تبریک نگفتن، تابعین هم تبریک نگفتن. این چیزی که در این عصر ما، در این روزگار ما درست شده و جزو بدعت‌های روزگار ما هست. و موضوع دیگری که وجود داره اختصاص دادن شب جمعه رو به قبرستان، یعنی عصر روز پنجشنبه میرن قبرستون یا شب جمعه رو میرن قبرستون و زیارت اقاربشون، خویشاوندانشون رو فکر میکنن که در روز جمعه روزیه که اختصاص داره به این که سر بزنن به مرده هاشون، سر بزنن به کسانی که فوت کردن و از این دنیا رفتن، بهشون سر بزنن. بعضیا در روز جمعه اختصاصا غذاهای خاصی رو میپزند برای نذری کردن برای میت یا صدقه میتشون، از جمله مثلا خرما رو یا نوعی حلوا رو یا نوعی غذای خاصی رو در عبارت ایرانی میگن شل زرد رو یا غذاهای دیگری رو اختصاص میدن به این که برای مرده هاشون در روزشون فکر کنن که این غذا حتما همین غذای خاصیت خاصی داره و این رو باید نذری کرد یا این رو باید صدقه داد یا باید روز جمعه صدقه داد. اختصاص دادن روز جمعه به زیارت قبرستان شرعاً جزو بدعت‌ها هست، یعنی اینکه شما این روز اختصاص بدید و فکر کنید که این شب جمعه یه اختصاصی داره و یه خصوصیت داره که باید به مرده هاتون سر بزنید. نه، چنین چیزی وجود نداره و در شرع اسلام چنین چیزی نیست. این جزو بدعت ها هست. بله، شما هر وقتی که بخواید دوست دارید سر بزنید، ولی اختصاص ندید به جمعه. یعنی چی؟ یعنی اینکه شما فکر نکنید فقط جمعه های خصوصیتی داره که باید در این جمعه ها برید سر بزنید. میتونید جمعه و غیر جمعه و هر وقت دیگه ای که دوست داشتید برید و برای مرده هاتون دعا کنید. گرچه رفتن هم نمیخواهد، نیازی به این نیست که شما برای اینکه به مرده‌تون، برای مرده هاتون دعا کنید باید حتما برید سر قبرشون و اونجا بشینید و غذای مخصوصی رو با خودتون ببرید، خرما رو ببرید و توزیع کنید یا حلوا رو ببرید و توزیع کنید. اینها همه جزو بدعت ها هست. کسانی که یا غربی های شمع روشن میکنن سر قبرشون، شما دارید میرید شل زرد و حلوا و خرما و اینا رو در اونجا در سر قبر در اونجا نذر میکنید، قبرش رو مثلا میشورید. اینا هیچ کدوم در اینها جزو سنت ها نیست، جزو آداب نیست و هیچ نیازی هم به این کار نیست، بلکه خلاف سنت و بدعت هست. شما میرید قبر رو میشورید که چی بشه؟ مثلا قبر سنگ روی قبرتون رو میشورید که قشنگتر پیدا باشه، یا فکر میکنید اگه این کار رو بکنید اثری برای ایشون در قبرشون داره؟ اون چیزی که برای ایشون مهمه و مفیده
دعای خیر شماست یا صدقه و خیر کردن شماست. براشون خیرات بدید، صدقه بدید، دعا کنید. از همه مهمتر و این بهترین چیز هست از شستن قبر و از گذاشتن گل و شمع و شیرینی و از این دستکارهایی که دارید انجام میدید مهمتر هست. گرچه خیلی از مردم این رو انجام میدن فقط جهت اینکه بگن که ما رفتیم جمعه رفتیم سر قبر فلان، ولی اگه شما بخواید هر وقتی که دوست داشته باشید برید سر قبر کسی که دوست داشتید و از دنیا رفته و براش دعا کنید، ممنوعیتی نداره. اما اختصاص دادن جمعه شرعاً بدعت هست و جایز نیست به اینکه شما جمعه رو اختصاص بدید و روز جمعه رو به قبرستون برید و این خلاف شرع هست و از جمله خطاهای رایجی است که مسلمانان متاسفانه مرتکب میشن و این رو انجام میدن که در شب جمعه این کار رو انجام میدن و اختصاص میدن به اینکه باید این گونه باشه. و از جمله کارهای دیگه ای که وجود داره و بدعت ها و یا خطاهای رایجی که منتشره و جزو بدعت های منتشره هست این هست که اختصاص دادن شب جمعه به دعای خاصی. ما دعای خاصی برای جمعه نداریم، برای شنبه و یک شنبه و دو شنبه و بقیه ایام هفته هم دعای خاصی نداریم. دعایی وجود نداره که بگیم این دعا مخصوص شب جمعه است، گرچه بعضیا این رو انجام میدن و در اماکن خاصی یا در زیارتگاه‌های یا در مساجدی دعای به اسم دعای ندبه یا هر دعای دیگری میخوانند. این جزء خود اون دعا بدعت، بقیه اعمالی هم که انجام میشه و اختصاص داده میشه به شب جمعه این هم جزء بدعت‌ها و خطاهای رایج هست. دعای خاصی در این شب وجود نداره بگیم این دعا رو باید فقط شب جمعه بخونید. نه، همه دعاهایی رو که در روزهای دیگه میتونید بخونید در شب جمعه هم میتونید بخونید، ولی اختصاص ندید به شب جمعه. بگید یعنی هر هفته شما دعا نخونید اون دعاها رو، رسیدید به جمعه بشینید این دعاها رو بخونید. نه، چنین چیزی وجود نداره، بلکه بدعته. پیامبر اکرم علیه السلام در شب جمعه با بقیه شب‌های دیگه عبادت خاصی رو انجام نمیدادن. صحابه عبادت خاصی رو انجام نمیدادن در شب جمعه، یعنی اینکه متفاوت باشه از شب‌های دیگه. همون عبادتی رو که در شب‌های دیگه انجام میدادن در شب جمعه هم همون کار رو میکردن. دعا رو در همون شب همه شب‌های قیام شب میخوندن، شب جمعه هم میخوندن. در همه شب‌های دیگه دعا و مناجات و استغفار میکردن در وقت سحر، در شب جمعه هم همون کار رو میکردن. جدا نمی کردن شب جمعه رو اختصاص بدن به یک عبادتی بدون اینکه در اون شب‌های دیگه انجام بشه. اونی که الان در بعضی از کشورها انجام میشه و دعایی به اسم دعای ندبه رو در اون شب میخونن یا دعای کمیل رو یا هر دعای دیگری، این از جمله بدعت ها هست و چنین دعایی در اختصاص شب جمعه وجود نداره. یا هر دعای دیگری، بعضی از کسایی که اهل نساک و اهل عبادت هستند روز جمعه رو مثلا اختصاص میدن، بعد از فجر رو دعای جوشن کبیر رو مثلا میخونن. نه، چنین چیزی وجود نداره. اختصاص دادن به اولا این دعاهای معصوری نیستند، نه دعای کمیل، نه دعای ندبه، نه دعای جوشن کبیر، هیچ کدوم از اینها دعای معصور نیستند. یعنی چی؟ یعنی از پیامبر علیه السلام نقل نشده که این دعاها رو بخونه. ولی شما هر محتوای اون دعاها اگه محتوای خوبی وجود داشته باشه، جزو درش بدعت و توسل به غیر خدا و توسل به غیر اعمال صالحه، یعنی توسل غیر شرعی نباشه، در هر وقتی میتونید بخونید دعا و ذکر و مناجات رو بکنید. ولی روز جمعه و شب جمعه رو اختصاص ندید به یک عبادت خاصی که در شب‌های دیگه انجام نمیدید، چون این بدعت. انجام عبادت، اختصاص یک زمان به یک عبادت خاصی دلیل میخواد. باید حتما از قرآن و سنت دلیلی باشه که من بیام یک روزی از هفته رو اختصاص بدم به یک عبادت خاصی و در بقیه روزهای دیگه این نباشه. مثال عرض میکنم، مثلا شما روز دوشنبه و پنجشنبه رو روزه میگیرید، باید دلیل باشه. دلیل چیه؟ دلیل ما سنت پیامبر علیه السلام. پس میتونید دوشنبه و پنجشنبه رو اختصاص بدید به روزه گرفتن. چرا؟ چون دلیل وجود داره. اما نمیتونی بگی من هر هفته فقط سه شنبه مثلا روزه میگیرم. نه، هیچ دلیلی وجود نداره شما سه شنبه رو روزه بگیرید و اختصاص بدید سه شنبه رو به این روزه. بله، میتونید همه روزهای هفته رو روزه بگیرید اصلا.
یک روز در میان میتونید روزه بگیرید، هر روزی که باشه. ولی اینکه مثل روز دوشنبه و پنجشنبه اگه بخوای اونو اختصاص بدی باید حتما دلیلی وجود داشته باشه. مثال عرض میکنم، شما روز تاسوعا و عاشورا رو روزه میگیرید، سنته، اما نمیتونید روز مثلا روز دیگری رو، مثلا روز 25 ماه رو، تاسوعا عاشورا میشه 9 و 10 محرم، شما نمیتونید مثلا 25 محرم رو اختصاص بدی بگی من هر سال 25 محرم رو دیگه روزه میگیرم. این اختصاص دادن به این شیوه دلیل میخواد. میتونید 25 و 6 و 7 و همه روزها رو روزه بگیری، ولی نه اینکه اختصاص بدی بگی همین یک روز رو من در این ماه روزه میگیرم به جای مثلا فرض کن تاسوعا و عاشورا یا در کنار اونها، فرقی نمیکنه. اختصاص دادن یک روز در ماه به روزه، به عبادت خاصی، یک تایم خاصی، یه وقت خاصی، یه مکان خاصی اختصاص بدی به عبادت و طاعت خاصی، حتما باید دلیلی از قرآن و سنت وجود داشته باشه و الا بدعت به شمار میاد. همونطوری که عرض کردم، پس شب و روز جمعه رو نباید اختصاص بدید به یک دعای معینی یا یک عبادت معینی یا یک طاعت معینی. پیامبر اکرم علیه السلام میفرماید، همونطوری که در صحیح بخاری و مسلم اومده، از محمد بن عباد بن جعفر هست، میگه سألت جابرا، جابر از صحابه پیامبر بود، گفتم انها رسول الله صلی الله علیه و سلم عن صوم یوم الجمعه. گفت آیا، سوال کردم از جابر، گفتم جابر آیا پیامبر اکرم علیه السلام نهی کرد از روزه گرفتن روز جمعه؟ اینکه روز جمعه رو اختصاص بدیم به روزه، اختصاص بدیم، نه اینکه مثل عادت همیشگیمون روزه گرفته باشیم پنجشنبه و جمعه و شنبه و یک شنبه همه کنار هم دیگه. گفت بله، پیامبر نهی کرده. و در صحیح مسلم این گونه اومده که ان النبی صلی الله علیه و سلم قال لا تختصوا لیلة الجمعه بقیام من بین اللیالی. میگه شب جمعه رو در بین شبهای هفته اختصاص ندید به قیام. یعنی شما اگه شبهای هفته رو هیچ کدوم قیام نمیخونید، فقط میخواید جمعه رو قیام بخونید، نه این کارو نکنید. همه شبا رو اگه میخونید، جمعه بینشون اشکال نداره. اگه شما عادت دارید یک روز در میان مثلا قیام میخونید، حالا یه روزش میفته جمعه، اشکال نداره. ولی اینکه اختصاص بدی به اینکه جمعه رو فقط فکر کنی یه فضیلت خاصی، یه اختصاص خاصی برای جمعه وجود داره، باید این شب رو نماز بخونی، این شب رو دعا کنی، این شب رو نذر کنی، این شب رو صدقه بدی، نه، این اختصاص دادن شرعاً دلیل نداره و چون دلیلی هم درش نیست. بلکه پیامبر اکرم علیه السلام نهی کرد، فرمود لا تختص لیلة الجمعه بقیام من بین اللیالی. گفت که در بین شب‌های دیگه جمعه رو اختصاص ندید به نماز شب. ولا تخصوا یوم الجمعه بالصیام من بین الایام. میگه در بین روزهای هفته هم روز جمعه رو اختصاص نده به روزه گرفتن. بله میتونی یک روز در میان روزه بگیری، احتمالاً یه روزش میفته جمعه، این اشکال نداره، چون تو عادت و برنامه اینه که یک روز در میان روزه میگیری، خصوصیتی برای جمعه قائل نیستی. اگه خصوصیتی برای جمعه قائل نباشی اشکال نداره، حتی اگر تنها روز جمعه رو هم روزه بگیری، ولی نه به خاطر جمعه، نه به خاطر خصوصیت جمعه. فرصت نداری، روزهای دیگه کارمندی، نمیتونی، سرکاری و روزه قرض داری، باید روزه تو بگیری، میگه من جمعه فقط بیکارم، جمعه رو میتونم روزه بگیرم، روزه دیگر رو نمیتونم، در نتیجه اشکال نداره. نه به خاطر جمعه بودنش هست اینجا، بلکه به خاطر اینکه وقت اقتضا میکنه، به خاطر اینکه نمیتونی روز دیگه این روزت رو قضا کنی، پس جمعه رو قضا میگیری، اشکال نداره، هیچ مشکلی ایجاد نمیکنه، چون اختصاص خصوصیتی برای جمعه شما اینجا قائل نشدی، بلکه به خاطر شرایط دیگری هست که روزه گرفتی، در این صورت اشکال نداره. ولی اینکه پیامبر فرمود لا تخصوا، یعنی خصوصیتی به جمعه ندید به خاطر اینکه بخواید روز جمعه رو روزه بگیرید یا شبش رو نماز و قیام و دعا و مناجات و راز و نیاز و التجا کنید، پس اختصاص ندید. بعد پیامبر فرمود الا ان یکون من صوم یصومه احدکم، مگه اینکه جزو روزهایی باشه که شماها برنامه دارید روزه میگیرید. مثلا عرض کردم یک روز در میان روزه گرفتید، حالا چهارشنبه رو روزه گرفتی، پنجشنبه روزه نیستی، جمعه رو دوباره روزه میگیری، شنبه رو روزه نیستی و یک شنبه رو روزه میگیری، دوشنبه روزه نیستی. اینجوری یک روز در میان که پیامبر فرمود این روزه داوود علیه السلام هست، فرمود بهترین روزه داووده که یک روز در میان
روزه میگرفتند. پس اگه این گونه باشه اشکال نداره، ولی اگر بدون عذر و بهانه‌ای، بدون دلیلی، فقط بخوای جمعه رو اختصاص بدی به این عبادت، نه شرعاً جایز نیست. یک عبادت وجود داره که جمعه در روزها بسوای روزهای دیگه شما این رو انجام میدید، اشکال نداره، این خصوصیت مال جمعه است. اونم صلوات فرستادن بر پیامبر اکرم علیه السلام. در این روز یا دعا کردن بعد از عصر روز جمعه هست. دعا کردن در کل جمعه سنته، در روز جمعه بعد از عصر خصوصیت دیگری داره، 1 ساعتیه که درش دعا اجابت میشه، این اشکال نداره و چون دلیل برش هست. ما دلیل داریم، پیامبر فرمود که در روز جمعه ساعتی هست، یه وقتی هست که در اون وقت دعا اجابت می شود و در بعضی از اقوال مأثور اومده از آثار صحابه که گفتند امید است که اون ساعت بعد از عصر روز جمعه باشه، قبل از غروب آفتاب، و در نتیجه اشکال نداره چون دلیل وجود داره. چون دلیلی هست شما میتونید اون تایم رو بیشتر از هر وقت دیگری دعا کنید. و اما در مورد صلوات هم فرمود که روز جمعه صلوات تعرض علی صلواتکم، پیامبر فرمود صلوات های شما بر من عرضه می شود در روز جمعه و این اختصاص برای جمعه هست، اشکال نداره. ببینید ما بعضی از کارا رو خصوصیتی به بعضی از روزها داده شرع، ما اون رو رعایت کنیم ولی خودمون خصوصیت برای اون روزها قائل نشیم. مثلا وقتی که خصوصیت داده شده به این که دوشنبه رو روزه بگیریم، خودمون اختصاص ندیم به این که پنجشنبه رو سه شنبه رو خصوصیتی بدیم. نه، خب پیامبر دوشنبه و پنجشنبه رو این خصوصیت داده، روزهای دیگر رو این خصوصیت نداده. روز جمعه رو فرموده 1 ساعتی است که دعا اجابت میشه، ما خودمون چیز کار دیگه ای نمی کنیم. یا اینکه فرمود در ثلث اخیر شب 1 ساعتی از دعا اجابه میشه، در اونجا خداوند دعا رو اجابت میکنه. پس ما هم این رو بگیم، نه اینکه خودمون فکر کنیم که نه این خصوصیت داره. پس اختصاص دادن به عبادتی خاص در روز جمعه یا شب جمعه شرعاً جایز نیست و جزو بدعت‌ها هست، باید ازش دوری کنیم. به همه اینها اشاره کردم. انتهای برنامه امروز هم رسیدیم. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.